بھلول یک روز درباره سړک کې است کدی چوب درو زمین را ناپ مکد دمزی دوران خلیفه هارون رشید درو که است مورفت خلیفه هارون رشید درو مورفت دید که بهلول درو کچوب خود درو خط میکشه بر زمین. اما داشی پرسان کدی بهلول درو چیکار مونی؟ گفت ما درو دو دنه قبر درو زمین را درو ناپ مونم، یک دنه بریز تو درو ناپ مونم، یک دنه بریز خود خو ناپ مونم. هر چی کوشش مونم که و سعی مونم که از تو زمین تو شاید کلانتر باشه، از ما زمین ما ریزتر باشه، میگم هر چی کوشش مونم زمینی از تو به عنوان یک قبر یک گسته چند گز است. تو کی قدر مال و ثروت داری، تو کی بادشاه هستی، تو رم همو زمین را میلاو میشه، مرم که است همو زمین را میلاو میشه. واقعا نمیتره است ظالمان، واقعا نمیتره که موشمو او زمینی که موشمو رده منی قبر میلاو میشه، او حالتی که موشمو رده منی قبر که است نصیب از مو میشه، او کدی یک ثروتمند، کدی یک لکپتی، کدی یک میلیاردر، کدی یک بادشاه برابر است. امو زمین را مرا میلاو میشه، امو زمین را که است او را میلاو میشه. بعض اوقات لا امکان داره که زمین را میلاو نشه. خاصا در پاکستان که آدم هیچ خبر نیه که در بازار مور یک دماکه شد اصلا نزدیکی بم اگر باشی تو اکسیژن میشی ختم میشی، دمنی هوا از بین موری. لذا انسان چرا بعض اوقات بیش نمانند از جوان در کنار قبر برای سنگ مرمری بابی خو کسته تفاخر کنه، فخر کسته کنه؟ چرا ما مال دولت خور کسته فخر کنم؟ بعض اوقات همزو خاطر بزرگا ایرمگا عرفا ایرمگا ساعتی که اینجی کچی موری مونگا در بسیاری جاها سکوت بسیار بهترین است. انسان باید ساکت باید باشه. یک نادان را که یک آدمی صاحب حکمت خدمتش داستان شی حکایت بگم که واقعا عجیب است. یک نادان جوان درو خر خور کسته درو سخن گفتو یاد میداد، هی درو میگفت که انتر بگی انتر بگی انتر بگی. خر کسته یاد نمیگرفت، درو خر دیگه جانور است یاد نمیگرفت. یک حکیم کسته از کنار شتیر شد، اما دید که درو جوان خر خور درو گپ یاد میده. اما کنار از شانه شرتر زد، گفت درو چیکار میکنی؟ گفت ما درو خر خور درو سخن یاد میدم، خر خور درو گپ یاد میدم. گفت ای احمق، این کار نکو. لیکن یک خر کسته تا قیامت در تو بگی خر گپ تو یاد نمیگیره. لیکن ما یک چیزی تو در نصیحت مونم، یک پندی تو رو میقایم بگم، او ایه که از خر یاد بگیر، از جانورهای دیگه یاد بگیر، و او ایه که سکوت. آدم باید سکوت یاد بگیره. بعضی افراد هر دمنه سوسایتی خو انسان میگن نه دمنه هر موضوع او ماستر است، حرفن مولا است. اگر درباره موبایل گپ بزن درباره موبایل و نظر میده، اگر درباره عینک گپ بزن او درباره عینک است گپ میزنه، اگر درباره پنکه گپ بزن درباره پنکه است گپ میزنه، کجا کی مسائل علمی باشه. لذا در اکثر موارد انسان باید خاموشی اختیار کنه. در مسائل خانوادگی خو باید خاموشی اختیار کنه، خاصا زنا که اگر مرچی درو بدقار است، بد اخلاق است، اونجی اگر میقای شوی خو رام کنه، سکوت که است بسیار فایده داره. همیتر در سلسله ازی که ما چرا بایم دمنی یک پارتی که زنها قرار میگیره و یک شادی که در زنها قرار گرفته، ما اونجی بایم از گبای خو یک غریب را، یک نادار فرد را که دمنی عرصی هم ده کالایشو قدر استندرد والا نیه، ما او را دل ارزورده کنم. لذا از آن من باید مو شما نسبت به فقرا توجه داشته باشیم، نسبت به غریبا توجه داشته باشیم، نسبت به نادار افرادها توجه داشته باشیم. خاصا که زمان لاکداون است، خاصا این زمان که بعضی از افرادها ما میشناسم سفید پوش است، دستای خودی راز نمونه، بریز نامو برنامه نداره، بریز نامو پروگرام نداره. واقعا جای حیف افسوس است که از منی $50 از منی $1000 از منی $2000 ما برای فقرا ما باید پیسه که کنار نیلم. نسبت به مردم ما درد نداشته باشم، اعمال از ما فایده نداره. آیت الله فاضل انکرانی بزرگوار که از دنیا رفت که فرزند از ما شاگردی از است، یعنی یکی از مجتهدین است در درس خارجی که مرفتی. واقعا آقای جواد فاضل یک عجیب جمله ما گفتن و خود آقای فاضل هم گفته بود که اگر بورین غریبا را خدمت چی کنین و زیاد طرف عبادات دیگه توجه کسته بیدین، لیکن که اگر غرقشین طرف امسایه کو توجه ندین، سبای روز اگر گفت کی گفته بگی آقای فاضل گفته در قیامت. ما جواب گفتم گیر پروردگار عالم که ما گفتم این جمله را که مردم باید د فقرا برسه، مردم باید د غربا برسه. حضرت امام محمد باقر علیه السلام وقتی که حضرت امام سجاد علیه السلام به شهادت رسید، در وقت غسل چی
که دید جای زخمه ها بود، گریه میکرد. اصحاب دیگه پرسان کرد از امام محمد باقر علیه السلام که آیا پدر توی زخمه های کربلا هست، نشانه های تازیانه هست؟ گفت نه، او نشانه هایی است که گونی را برای پشت کو مکد د فقرا میرسید، شبها مورد د مدینه د غریب ها میرسیدک. نه سوسایتی از مو چقدر کست غربا هست، لیکن مو آرسی های مور برتوخ کو، پارتی های مور برتوخ کو، مهمانی های مور برتوخ کو. در کجا کست رسیده؟ درد نسبت به معاشره پیدا نتونستیم، نسبت به غریب افرادها پیدا نتونستیم. یک داستان دیگه در خدمت شما بگم که سقراط، خبر هستیم که سقراط یک توحیدی انسان بود، یک موحد انسان بود که امیرم سیکولر افراد مایا یا ملحد افراد مایا مگه کافر بوده. نه، سقراط واقعا توحیدی بود، توحید بود، یعنی خداپرست بود. مایا میگن که یک شخص بسیار ناراحت است، از کنار یک شخص تیر میشه در خیابان در سړک که بسیار ناراحت است. موگه چرا ناراحت استی؟ موگه که امروز که در فلان جای رفتم یک رشته دار ما بسیار لعن و طعن کردن، بسیار کردن ما بد رویه اختیار کرد، بسیار کس توهینی از ما کس کرد، توهینی از ما کرد، موضوع قاطع ناراحت استم. سقراط بسیار خوب جمله گفت اگر تو که در سړک رایی هستی دمزی دوران یک نفر را بگنی که ناجور درمانده غریب گرسنه کسته پرتا وسته، آیا تو کسته ناراحت میشی یا نمیشی؟ گفت واقعا ما اینجا ناراحت میشم، یعنی از لحاظی که ما اور مینگرنم درو، از لحاظی که ما اور درو مینگرنم. گفت اینجا تو باید ناراحت نشنی. گفت نه ما باید ناراحت شیم. چطور میشه که یک نفر درو بیچاره در سړک پرتا وسته، غریب است، نادار است، ناجور ما طرف سو توجه نکنم. گفت سقراط بسیار خوب جمله گفت. چرا؟ گفت اون نفری که تهمت دستو درو میزنه، اون نفری که درو تور دشنام درو تور میده، اون نفری که درو غلط گپ تور درو مگه، او مانند ازی فرد که در سړک پرتا وسته، او ناجور است، او بیمار است. تو باید نه طرف نسبت از خود ناراحت شو، نسبت به زو ناراحت شو، باید برای هدایت یزو باید کوشش کنی، باید برای هدایت ازو سعی کنی، باید برای هدایت ازو باید پروگرام جور کنی. ما امروز